بعد لشکر کشیدن رفتن خیبریه، بیچاره که سه روز تا مدین را بود اونجا گرفتن کشتن و سر بریدن و پسر ابو طالب و داره دسته و اینا. اینها رو ما بایستی پرده ها رو بذاریم که با این چیزا روبرو بشیم. این نکبت و ادوار تا کی بایستی حاصل 1400 سال دولا و راست شدن و باج به اینها دادن و 600 سال هست و نیست ملت بیچاره خراسانی و سیستانی و آذربایجانی و شیرازی و همه هر چی کار کردن دارن اینا خوردن. کشور ما به این وجه فقیر و بیچاره شد. حاصلش این بوده که حاصل دولا و راست شدن و اعتقاد به این قضایی ها یک همچین رژیمی بوده و یک همچین ادبار و بدبختی بوده و یک همچین آدم ها اصباح یزدی و جنتی و جنایتکار ها اینا بودن. اینا دین مال این هاست. خسران و زیانی که این مملکت و این کشور از دست اینها دیده از هیچ چیز ندید. آقا مغلا آمدن درست خراب کردن، زدن، فلان کردن، تمدن ساقط کردن، رفت. آمدند و کشتند و سوختند و برد رفتند. بردند و رفتند. اینا آمدند و از کنند سوختند و کشتند و خوردند و ماندند و تولید کرم کردند. و بعد در ارتباط با انگیزه پیدایش کتاب مستطاب شاهنامه فردوسی عرض می کند که بایستی ما خودمون رو ببریم در اون روزگار که نیاز به اطلاعات هست که چگونه ملتی بزرگ و مفتخر و بزرگترین قدرت جهان و آسیا صاحب چندین قرن امپراتوری بزرگ، اولین مملکت نمیدونم تاریخی جهان، بنیاد پادشاهی گذاشته و عرض کنم که عدل و داد گسترده و اینها. چون میدونی که گسترش مدنیت ایران از طریق تجاوز و دزدی که نبوده. این آریایی ها عرض کنم که با شاغول آمدن به این سرزن. خشک، سرزمین خشک ایران، هر سبت که اینها با کندن قنات ها و نبوغ که در عمل کشاورزی داشتن بزرگترین امپراتوری دنیا رو با زحمت ایجاد کردن. آدم های بزرگی بروز و ظهور کرد از بین اجداد ما، مثل اشو زرتشت، مثل کوروش کبیر که همواره تاریخ انسان به اینا افتخار میکنه. حالا چنین ملتی آمده است و ذلیل دست این اهریمنان اونسو شده است با اون اندیشه و اون دانش و اون ظاهر و اون باطن. اینها عکس العمل نشون داده که البته این از سبب که داستان هایی که در شاهنامه فردوسی ما میبینیم بخشی از اساطیر ملی است. بسیاری از کنم که بخش های دیگر در اختیار استاد طوس نبوده یا به اونها توجه نفرموده، مثل داستان گرشاسب و از کنم که کوک کوهزاد و داستان برزو و داستان امتداد، داستان فرامرز و خیلی داستان های دیگر هست که دیگران گفتن. و تحقیر دراز مدت این مردم بزرگ که اینا آمدن و ایرانی که زیباترین گله های اسب رو داشت و از کنم سواران ایرانی از سن تا اروپا رو زیباشن، حق نداشتن سوار اسب بشن. هر جای اهریمنی می دیدن میبایستی پیاده میشدن اون رو سوار میکردن این آقا رو و در رکابش حرکت میکردن. در حضور اینها ایرانی نمیتوانست بنشینه. وقتی هم جنگ میخواستن برن میگفتن برو جلو، با فحش و توهین ایرانی رو مینداختن جلو صف که بره کشته بشه، غنیمت هم بهش نمیدادن. ننگ میدانستن، زن دادن به ایرانی رو ننگ میدانستن. موالی ازشون میشود زن گره، باید بهشون ننگ زن نباید از به این موادی. خب طبیعی است که این ملت بزرگ عکس العمل نشان میده و در واقع انتقام قادسیه رو تا اونجا که در میدان جنگ مربوط هست ابو مسلم خراسانی از اینها گرفت. میگوین 200,000 تا از اینها رو به قتل رساند. منصور در مصاحبهش با اون شخصی که آمده جسد ابو مسلم اونجاست میگوین 600,000 نفر رو کشته بود. بیرون کردن ایرانی ها اینها رو. اینها برای در واقع
عربیزه کردن مملکت ما مثل جاهای دیگر و اسلامیزه کردنش آمدن در هیچ کدام به نفعی که میخواستن موفق نشد، به خصوص عربیزه کردن کشور ایران نشد، زدن و کشتن و بیرون کردن، چون ملت بزرگوارتر از اون بود که این خفت و این خاری رو بپذیر. حالا این سرطان عود کرده بعد از هزار و اندی سال، اینا همه جنایتکارن. هم وظیفه انسانی و ملی ماست که این رژیم رو سرنگون کنیم به هر طریقی که میتوانیم و سرنگون خواهد شد. این شکی من در این باب ندارم. با این همه جنایت که اینها کردن، و دوست مطلعی به من زنگ زده بودن که یه آماری هم دادن، البته من هیچ وسیله ندارم که اینها رو تحقیق کنم، که تمام کسانی که آدم کشتن در خیابان‌ها از بسیج و ناجا و سپاه پاسداران و مردم اینها رو شناسایی کردن، اونها رو دارن خود آخوندها میکشن. عاقبت کار برای خولی و یزید از این بهتر نیست. اجازه فرمایید که یک موسیقی بشنویم، بعد میام خدمت شما دنبال این داستان میتولوژی و بعد میرویم سر کتاب آقای روح الله خان خمینی. حیفه کلمه خانم خیلی زیاد بود. بله، عاشق امام روح الله الموسوی خمینی. تشن دیگه دیگه با دور بشن وطن گرامی، قطعاتی از ویولون مرحوم ملک شنیدیم، اسدالله خان ملک از شاگردان سبا. دو مطلب رو تصحیح کنم. در باب ستارخان یک سهو لسانی در واقع اینجا اتفاق افتاد و ستارخان در واقع در باغ توتی است، در همین حضرت عبدالعظیم که مدفون هست، نه ابن باب به که من عرض کردم خدمتتون. دوست عزیزی آقای شیردل زنگ زدن و تذکر زدن، درست حق با ایشون بود، من حواسم نبود. یکی هم این که قطعی از استاد شهناز پخش کردیم در سگاه، این رو اون مطلبی که عرض کردم صحیح هست، در جشن هنر شیراز زدن، اما نه در مقدمه عرض کنم که اون آهنگ نگاه گرم تو، چون اون میدونه اون در دستگاه ماهور هست، این سگاه بود، در یکی از این جشن فرهنگ در واقع جشن شیراز داره. این دو مورد خواستم خدمتتون عرض کنم. خب بریم سر نجاسات. نجاسات از قلم امام خمینی، تحریر الوسیله جلد اول، امام خمینی. بله، 127 نجاسات 11 چیز است. اول و دوم، بول و مدفوع از حیوانی که خون جهنده دارد و گوشتش خوردنی نیست. حالا این انقدر بیسواد بودن و فکرشون خراب بود، مطلب خیلی ساده پیش پا افتاده. اینها طوری نوشتن که روشن نیست مطلب چه، از بس بی سواد بودن اینا. خمینی هم مرد بی سوادی بود، کسی که یه عمر قرآن خوانده باشه، قبلش عربی باشه، قرآنش عربی، بس آثار نمیدونم فقهش و فلان همه عربی، 15 سال هم بین عرب بود، عربی یاد نگرفته باشه، ببینید چقدر باهوش بود این آدم، رهبر انقلاب. خب بول و مدفوع از حیوانی که خون جهنده داره و گوشش خوردنی نیست، یعنی بول و مدفوع مثلا عرض کنم که خوک مثلا که گوشش خوردنی نیست، اینها نجس است، یا حرام گوشت. خب بعد مانند حیوان نجاست‌خوار، حیوانی که انسان آن را وطن کرده است. یعنی انسان کار جنسی کرده با حیوان، بنابراین این دیگه عرض کنم نجاست و بول و مدفوعش و اینا نجسه. خیلی خوب، یه گالیله میخواد اینا رو بفهم. و اما بول و مدفوع از حیوانی که گوشت قابل خوردن میباشد پاک است. بول و مدفوعش پاک است. حالا شما فکر کنید یه شیشه عرض کنم که ادرار گاب بگیم نمک بزنیم، پاک است آقا.
بول و مدفوع حیوانی که گوشت قابل خوردن باشد پاک است. حالا برسیم به بعد، میخوام برسونم شما رو به خون شپش و کک و اینجور چیزها. خب بله، حالا در دنبال مطلب میگوید که و همچنین است حیوانی که خون جهنده نداشته و گوشت هم ندارد، مثل پشه و مگس و کک و اینها. ای وای وای وای، یعنی اینا پاکن. خون مگس و کک و شپش و اینا یعنی اینقدر اینا جاهل بودن و هستن